آبادی صنعت نه استاد گفتن از کلاسیکا می شود. از بابان روبکی گر بر سری نقشی خود امیری مردی غم کور و کرم نکته نگیری مردی مردی نبود فتاده را پای زدن گر دستی فتاده بگیری مردی برای همین جلوه برای سرودی چولدک پرواز دارد اشاره سرودی چولدک پرواز دارد نوای خاصیت اشعاری لایی شنیده پندی فرمان و ربیزان شبی بر زندگانی از نماشیته بیادی رودکی خورشیدی سامان بیادی تغرم و قطبی مستان بیادی سرمد و مخصومی آلیم تیغان و ناله ها دارد زرفشان بیادی سرمد و مخصومی آلیم برادر من کودک هستم تولدی من 92 لیکن درک میکنم درک ملت ما برای ملت عزیز برای پیشوای مردم ملت خرسر کنید تحکمی کنید شادی شیری کنید ملت آزاد کنید مرمت من یک بسیار میخوانم اگر الفاظ حرف عقدی حساب شود من عبدالمجید